بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق زنان در اسلام در خدمتان می باشم. در نشست گذشته مباحثی پیرامون ارث و میراث در اسلام و در مورد بهره و حقوق هر دو قشر زنان و مردان اشاره داشتیم. به اینجا رسیدیم که در مورد آیات کریمه قرآن کریم که در سوره نساء در باب ارث مطرح شده، در این نشست به حول الله و قوته این آیات به سمع و حضور شما سروران گرامی تلاوت کنیم و یک مختصر توضیح هم داشته باشیم. الله واحد عز و جل در باب میراث آیاتی نازل فرمودند و در باب بحث میراث خود الله واحد عز و جل در واقع متولی تقسیم و توزیع میراث شدند. یعنی بحث میراث بر این که هر شخصی چقدر بهره ببرد، هر شخصی حق و حقوقش در باب ارث و میراث چقدر می باشد، اینها همه خود الله واحد عز و جل تقسیم فرمودند. دیگر بشر نمیتواند برخلاف این تقسیم و توزیع تقسیم دیگری داشته باشد. هر نوع تقسیم و توزیع میراث برخلاف آیات قرآن کریم با اعتقاد بر این که این توزیع العیاذ بالله ناقصی است و یا اینکه با شرایط زمان و مکان امروز تطابق ندارد و یا اینکه نمیتواند صدق کند، این طرز تفکر بسیار خطرناکی می باشد. پس به این آیات توجه فرمایید. الله واحد عز و جل می فرمایند للرجال نصیب مما ترك الوالدان والاقربون. در مورد قشر مردان الله واحد عز و جل فرماید که مردها در واقع بهره ای دارند و یا قسمتی به اونها میرسد از چه کسانی از طرف الوالدان والاقربون، از طرف پدر و مادرها و خویشاوندان. یعنی اینکه این آیه چنین میرسد بر این که بهره مردان چنین است و بهره مردان حق و حقوق قشر مردان در اینجا چه ثابت می شود. خب الان اگه خوب دقت کنیم، بعد از این به همان شیوه، به همان مقدار کلماتی که در مورد رجال به کار برده شده، الان الله واحد عز و جل بلا فاصله هم در مورد نساء یا همان قشر زنان هم فرمایش میدهند. یعنی از همان جایی که قشر مردان ارث میبرند، وارث میباشند، قشر زنان هم از همان راه و از همان جا و مکان هم ارث میبرند و میراث برند. بعد میفرمایند وللنساء نصیب مما ترك الوالدان والاقربون. دقیقاً به همان شیوه و به همان مقدار. یعنی اینکه از دیدگاه قرآن کریم با توجه به این آیه کریمه قرآن کریم هم قشر مرد و میراث بر می باشد و هم قشر زن. بعد میفرمایند وللنساء نصیب مما ترك الوالدان والاقربون مما قل منه او كثر نصیبا مفروضا. الان این دو قشر مرد و زن میراث برند، مما قل منه او کثر،
در هر دو صورت که کم باشد و یا زیاد باشد، هر دو الان قشر مرد و زن چه میراث برن. نصیبا مفروضا، این قسمتی است که واجب شده، این بهره است که در قرآن کریم ثابت شده ولا یتغیر. این نصیبی است، بهره است و حقی است که خود الله واحد عز و جل مقرر فرمودند. بعد میفرمایند و اذا حضر القسمة اولو القربى والیتامى والمساکین فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. الله واحد عز و جل در این آیه کریمه چقدر زیبا و جالب میفرمایند که اینجاست که در مورد خویشاوندان، نزدیکان، فقرا، ایتام، مساکین از حقوق اینا هم غافل نشوید. خدای عز و جل به همان گونه که بهره ها مشخص فرمودن، حق و حقوق مشخص فرموده و بهره هر کسی هم مشخص فرموده، باز هم اضافه بر این الله واحد عز و جل در باب حقوق خویشاوندان و نزدیکان و ایتام و مساکین باز هم تشویق فرمودند و ترغیب نموده بر این که حقوق اینها هم در واقع نادیده گرفته نشود. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. بعد الله واحد عز و جل میفرماید که ان الذين يأكلون اموال اليتامى ظلما انما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. در این آیه کریمه الله واحد عز و جل مقرر فرمودند کسانی که به حقوق ایتام تجاوز میکنند اینها در واقع دچار عذاب الهی خواهند شد. یک خط قرمزی است در مورد حقوق یتیمان. ان الذين يأكلون اموال اليتامى ظلما، کسانی که از روی ظلم و ستم و اجحاف و تجاوز و غصب حقوق یتیمان ضایع کنند، پایمال کنند، به حقوق اونها تجاوز کنند، انما یأکلون فی بطونهم نارا و سیصلون سعیرا. اینها در واقع مثل این که آتش با دو دست خودشان وارد شکم خودشان کردند، مثل این که خوراک اونها همین آتش می باشد. و سیصلون سعیرا، و در نهایت اینها وارد جهنم خواهند شد. الان این بحث آیات میراث. یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. الان در اینجا الله واحد عز و جل مقرر فرمودند که ای بندگان من، شما را به این سفارش میدهم که در مورد فرزندان خودتان یوصیکم الله فی اولادکم، در مورد فرزندان خودتان بهره پسر 2 برابر بهره خواهرش می باشد. حال چرا این بهره فرزندان پسر نسبت فرزندان دختر 2 برابر می باشد؟ این هم در واقع به حکمت باری تعالی برمیگردد و اگر خوب دقت کنیم و بیاییم و این مشکافی کنیم این قضیه و ببینیم، در نهایت متوجه میشویم که نه تنها الان عملا بهره پسر 2 برابر خواهر خودش نمی باشد، بلکه در نهایت اندوخته این خواهر چند برابر این پسر خواهد شد و در این مورد مثالی خواهم زد. ولی جالب اینجاست که توجه فرمایید و این یکی از مسائلی است که دشمنان اسلام در مورد اون زوم میکنند، بحث و جدل میکنند، شبههایی وارد میکنند
شبهات ایراد میکنند برای اینکه بله اسلام به قشر زن ظلم کرده، اسلام حقوق زنان نادیده گرفته. چرا؟ میآیند و دلیل و حجت و برهان خودشان همین آیه کریمه قرار میدهند. مستمسک اونها، دلیل اونها همین آیه. در جا میگویند که یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. ولی غافل از اینند که در این آیه خدای عز و جل فرمایش ندادند که یوصیکم الله فی رجالکم. توجه فرمایید، یعنی این که الله عز و جل فرمایش ندادند که الله شما را توصیه میکنند در مورد قشر مردان 2 برابر قشر زنان. چنین نیست. چرا که عرض شد در نشست گذشته برای اینکه قشر مردان در همه حالتها 2 برابر قشر زنان نیستند، فقط در یک حالت و اون چیزی که در همین آیه عنوان شده است، یوصیکم الله فی اولادکم. پس بحث اولاد است، بحث فرزندان است، یعنی یک بحث خاصی است، عام نیست. عام نیست که در مورد کل قشر مردها صدق کند، بلکه یک حالت خاصی است و اون در مورد فرزندان. یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. و عرض شد بر این که حکمت الله واحد عز و جل ایجاب کرده از بر این که در اینجا در مورد فرزندان، فرزند پسر بهره‌اش 2 برابر فرزند دختر یا خواهر خودش باشد. چرا؟ به این دلیل اگر توجه بفرمایید، در نشست‌های گذشته عنوان کردم بر این که این دختر و پسر تا زمانی که پدر در قید حیات باشد، سرپرستی اونها به عهده این پدر می باشد، به لحاظ نفقه و سرپرستی و مسائل مختلف. این پدر است که سرپرستی فرزندان خودش می گیرد. حال توجه فرمایید که با فقدان پدر الان این پسر در قید حیات می باشد و دختر که خواهر خودش می باشد. الان با فقدان پدر، با اینکه پدر از این دنیا رفته باشد، سرپرستی این دختر به چه کسی منتقل می شود؟ به برادر خودش. این برادر خودش که بعد از فوت پدر بهره ارث و میراثش 2 برابر خواهر خودش بوده است. ولی الان چه خواهد شد؟ توجه فرمایید، الان پدر در قید حیات نیست، این خواهر، این دختر دیگر سرپرستیش کلاً به این پسر که همان برادر می باشد وابسته می باشد. الان توجه فرمایید که این پسر شاغل باشد، بزرگ باشد، این دختر کوچکی باشد. از همان ابتدای در واقع ولادت این دختر چه کسی نفقهش به عهده میگیرد، چه کسی خرج و مخارجش به عهده میگیرد، بعد که وارد مدرسه می شود، وارد دانشگاه می شود، فارغ التحصیل میشه، در طول این مراحل سرپرستیش کلا به عهده این برادر پسر خودش می باشد. سرپرستی به عهده او می باشد و نسبت به او هم نفقه می کند. بعد این دختر هم به مرحله ازدواج می رسد. جهیزه این دختر چه کسی آماده می کند، فراهم می کند؟ پدر که نیست. الان باز هم این همان پسر می باشد، برادر می باشد که نسبت به خواهر خودش باز هم خوبی می کند، جهیزه او را می خرد، اون را آماده می کند برای در واقع ازدواج. تمام این مراحل زندگی اگر خوب دقت کنیم، خرج و مخارج و هزینه کل این
دختر الان به عهده برادرش شد. الان این دختر نصف بهره برادر خودش از ارث برده است، ولی این دختر همون بهره خودش دست نزده و پسنداز کرده است. اما این پسر که همان برادر باشد که 2 برابر خواهر خودش هم بهرهش بوده است، الان کل ما یملک خودش هزینه کرده است، هم برای خودش هم برای هزینه تحصیلات و ازدواج و درمان و الی آخره، درمان هزینه چه خواهرش کرده است. پس در اینجا به این نتیجه میرسیم بر این که حکمت الله واحد عز وجل بر این که بهره فرزند پسر 2 برابر بهره فرزند دختر باشد همین است که کل در واقع مشقات زندگی به عهده این پسر خواهد بود. این یکی از مواردی است که در واقع به حکمت الله واحد عز وجل باز میگردد و چه حکمت هایی که نهفته شده و ما اون را هم نمیدانیم. پس اینجاست که در نهایت به این نتیجه میرسیم که این پسر الان در واقع حساب بانکیش صفر شده، اما اون دختر پسنداز کرده و اینجاست که همونطوری که عرض شد تنها در یک حالت لا غیر، بر این که بهره فرزند پسر 2 برابر بهره فرزند دختر می باشد. پس اینجاست که اگر خوب دقت کنیم به این نتیجه می رسیم بر این که تمام شبهاتی که دشمنان اسلام در این مورد برای تشویش اذهان خواهران مسلمان ما ایراد می کنند عاری از صحت می باشد. اونها دنبال این هستند بر این که اسلام را از ریشه تیشه بزنند، دنبال این هستند که در واقع بین خود مسلمانان اختلاف بیندازند، دنبال این هستند که خواهران مسلمان نسبت به کتاب مقدس خودشان، نسبت به قرآن کریم، نسبت به دین و آیین خودشان بدبین کنند. اونها در واقع شیاطین انس و جن هستند که انسان مسلمان را میخواهند به لغزش بیاندازند و اون را دچار فتنه. اجازه فرمایید همین مبحث به نشست آینده هم واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.